آواز سرفه در مرض سیاه‌سرفه این گونه است. سیاه‌سرفه اکثراً با علائم سرماخوردگی آغاز می شود، ولی لارا میسا گادیس که در مرکز وقایوی امراض ایالات متحده کار می کند تحقیق مشابه را انجام داده و رهبری یک مطالعه را به عهده داشت که در مجله صحی امریکا به نشر رسیده است. وی می گوید که این شباهت در همین جا ختم می شود. سیاه‌سرفه یک مرض ساری سیستم تنفسی است که توسط یک باکتریا به وجود می آید و می تواند باعث سرفه شدید گردیده تا 10 هفته یا بیشتر دوام کند. سرماخوردگی از ویروس به وجود می آید. اثرات سیاه‌سرفه مثل سرماخوردگی بوده که این آلت باعث تهدید در زندگی نوزادان، اطفال و افراد مسن می گردد. در سطح جهان 50 میلیون نفر به مرض سیاه‌سرفه مبتلا شده که باعث مرگ 300,000 نفر در هر سال می گردد. 90% از این موارد در کشورهای رو به انکشاف رخ می دهد. این مرض را یک واکسین وقایه نموده می تواند. واکسین سیاه‌سرفه برای اطفال در دوران شیرخوارگی و بعد قبل از آغاز رفتن به مکتب 4 دوره تطبیق می گردد. چون که واقعات مرض افزایش یافته، محققان کسانی را که دفعات و تاریخ معین واکسین را تطبیق نموده‌اند مطالعه می نمایند تا دلیل آن را بیابند. کارشناسان دریافتند که با گذشت زمان مدت موثریت واکسین کاهش می یابد. دکتر گریگری پولن از کلینیک مایو مینیسوتا تطبیق این واکسین را در ابتدا مؤثر می داند. تطبیق این واکسین در سال اول 100% مؤثر است. به همین دلیل تطبیق آن در مدت کوتاه عالی بوده که در 5 سال اول 30% مؤثر می باشد. دکتر پولن می گوید عنوان کردن سیاه‌سرفه من حیث مرض طفولیت اشتباه است. در واقعیت این مرض بزرگسالان، نوجوانان و کودکان را دچار می سازد. دکتران توصیه می کنند تا زنان حامله واکسین تقویت کننده را اخذ کنند تا خود و نوزادان خود را محفوظ نگه دارند. دکتران مشوره می دهند بزرگسالان که بیشتر با اطفال به تماس هستند نیز این دوره تقویتی را تطبیق نمایند. این واقعاً یک تلاش همه جانبه برای آموزش و پرورش کسانی است که در برابر مرض سیاه‌سرفه حساسند. همه به مرض مبتلا شده می توانند و با تطبیق واکسین در برابر سیاه‌سرفه وقایه می شوند. کسانی که به طور متواتر از سرفه شکایت دارند هر چه زودتر باید نزد دکتران سیاه‌سرفه مراجعه کنند. هدف اساسی ایجاد یک واکسین بهتر است و تا آن زمان مردم می توانند در عین حال با اقدامات مانند شستن دستان و تطبیق واکسین فعلی خود را حفاظت کنند. خدیجه الکوزی، تلویزیون آشنا صدای امریکا، واشنگتن. در طول ماه‌های فصل تابستان امراض مختلف من جمله کلرا و اسهال باعث تلف شدن تعدادی از کودکان و بزرگسالان در افغانستان می شود. چگونگی ابتلا، شیوع و وقایع این گونه امراض موضوع صحبت ما با مهمان این ساعت برنامه در استودیو است. محترم دکتر سید علم شنواری، استاد پانتون طبی و رئیس مؤسسه انکشاف و ابتکار جهانی را در استودیو با خود داریم. دکتر شنواری سلام بر شما، ممنون، تشکر از اینکه وقت خود در اختیار برنامه ما گذاشتین. اجازه بدین از واقعه هفته گذشته در ولایت بدخشان آغاز کنیم. مرضی که گفته شده مشابه به کلرا بود باعث شد که بیش از 100 تن در حالت وخیم قرار بگیره، 1 تن جان خود را از دست داد. به نظر شما شیوع گونه امراض در افغانستان چقدر رایج است و تا چه حد مقامات صحی قابلیت تشخیص و جلوگیری از شیوعش دارند در مناطق؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تشکر بسیار زیاد لینا جان. در جواب سوالتان گفته میتونم که قسمی که امی میکروب کلرا یکی از منابع عمده انتقالش مواد فضوله انسانی است. دیگه به این اساس اگر در حیث دفع مواد فضوله انسانی مراقبت های درست صورت نگیره، این باعث انتقال این میکروب در بین محل میشه، در بین مردم میشه و شیوع مرض به وجود آورده میتونه. به طور مثال اگر در فرام ساختن آبهای صحی برای مردم، مراعات نمودن حفظ صحه شخصی باشه، حفظ صحه محیطی باشه و دیگر در ضمنش پروگرام‌های تعلیمی برای مردم که چگونه باید استفاده کنن از آب و در پاک نگه داشتن خودشان و محیط چهار اطرافشان. اگر این تو مسائل صورت نگیره، این یک زمینه بسیار عمده را به اصطلاح فراهم می‌سازه به خاطر شیوع مرض.